चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा, मेरे खुदा। ببینم چیزی میخوری؟ بله. خب بیرون هوا خیلی گرمه، منم یه خورده تشنم شده میدونی، فکر کنم قندمم افتاده، واسه همین گفتم یه چیزی بخوریم. حتما حالتون بد شده، میتونین واسه خودتون بگیرین، من میل ندارم. آره ولی خب تنهایی به هم نمیچسبه. همین نزدیکی هست تا دور نیست. داداش 2 تا آب میوه بده لطفا. चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह। چطوری بهش بگم؟ اگه بگم عصبانی میشه، نمیدونم چطوری باهاش حرف بزنم. خدایا خیلی دیرم شده، مامان حتما نگرانه. خانوم جان بهم کمک کنی، زندگیم خوب نیست، هیچی واسه خوردن ندارم. تو این ماشین بزرگ با راننده تونی، لطفاً کمکم کن. ببخشید من راننده نیستم آقا. آقا لطفاً منو ببخشین، آخه من فقیر از کجا باید میدونستم. خیلی خوب بیا. ممنونم آقا. بگی. ممنونم آقا، سلامت باشید و به همه آرزوهاتون برسید. ببین راستش اینجوری خیلی ظاهر بدی داره، میشه لطفاً بیاین جلو بشینین؟ ویدا راستش میخواستم یه چیزی بگم. بله بفرمایید. ببین من لطفاً یه چیزی که میخوام بگم خیلی بد برداشت نکن، منظور خاصی ندارم. من خیلی برات ارزش قائلم، میدونی، من واقعا میگم، من تو منو نمیشناسی ولی من خب اصلا میدونی چی میخوام بگم. من شما رو همونقدر میشناسم که قبلا میشناختم. حرفتون رو زود بزنین، مردم زل زدن. ببخشید ویدا، من دوست دارم، میخوام باهات ازدواج کنم.
از همون روز اولی که دیدمت عاشقت شدم. باور کن راست میگم. بس. شما میفهمین دارین چی میگی؟ چطور جرأت کردین در موردم چنین فکری کنین؟ چی فکر کردین؟ که یه دختر فقیر و تنها هرچی دلم خواست بهش میگم و در موردش فکر میکنم؟ خیلی اشتباه کردین، خیلی. نه خواهش میکنم بد برداشت نکن. من همچین منظوری نداشتم. بد برداشت نکنم. این حرفی که شما زدین بد بود. این کارتون ثابت کرد که شما چقدر پستین و چقدر افکار اشتباهی دارین. بعد از امروز دیگه جلوی چشمم نیاین. تو میرا چین ہے میری نیند ہے میری چاہت ہے تو میرا چین ہے میری نیند ہے میری چاہت ہے میرے جینے کی امید ہے میری راحت ہے میرے جینے کی امید ہے میری راحت ہے ना मिले अपना तो किस्मत को नहीं रोते हैं चांद सूरज भी कभी एक नहीं होते हैं रूबरू मैं रहूं तेरे ویدا، چی شده دخترم؟ چیزی نشده. یعنی چی چیزی نشده؟ داری گریه میکنی؟ بگو چی شده مادر؟ چیزی نیست مامان. خیلی سردردم. برم دست و صورتم و بشورم خوب میشم. خدایا خیر باشه. دخترم با خنده و شادی صبح از این خونه رفت بیرون و الان با گریه برگشته. چی شده؟ آخه چرا؟ چطور جرأت کردین در موردم چنین فکری کنین؟ چی فکر کردین؟ که یه دختر فقیر و تنها هرچی دلم خواست بهش میگم و در موردش فکر میکنم؟ خیلی اشتباه کردین، خیلی. نه خواهش میکنم بد برداشت نکن. من منظوری نداشتم. بد برداشت نکنم. این حرفی که شما زدین بد بود. این کارتون ثابت کرد که شما چقدر پستین و چقدر افکار اشتباهی دارین. کجایی دانی؟ به نظر میاد رفتی خونه ویدا چای بخوری. زود برگرد و برام تعریف کن بهش چی گفتی و به هم بگو چه جوابی داد. من خیلی استرس دارم. اون اصلا نذاش حرفمو کامل کنم. هیچی نتونستم بهش بگم. سایم، تو چرا انقدر زود رفتی؟ تو که بهم قول داده بودی هم یه عمر کنارم میمونی. پس چرا منو تو این دنیای ظالم تنها گذاشتی؟ فقط یه روز از عهدمون گذشته بود. چرا منو تو این دنیای ظالم تنها گذاشتی؟ این دنیا خیلی بده سایم. اینجا هیچ کس قابل اعتماد نیست.
هیچ کس. وقتی بودی هیچ وقت حس نمی کردم بدی تو دنیا باشه. الان نمیتونم تحمل کنم که یکی غیر از تو منو به چشم دیگه ای ببینه. من هنوزم امانت تو، فقط تو. یادت هست میگفتی هر کدوممون زودتر از این دنیا بریم تو بهشت منتظر اون یکی میمونی. تو منتظرمی دیگه مگه نه؟ من هنوزم امانت تو. دیگران چطور میخوان با هم ازدواج کنن؟ نه، من هیچ وقت ازدواج نمی کنم. من به هیچ کس اون حقی که مال تو رو نمیدم، به هیچ کس، هیچ وقت. ازدواج؟ ازدواج با ویدا؟ این از کی حرف میزنه؟ نکنه کسی امروز ازش خواستگاری کرده؟ اما کی؟ هیچی نشده خواهر من، کاملا خوبم. شما واقعا آسیب جدی دیدین داداش؟ آره ولی الان که خوبم که. مامان ببینه حتما خیلی نگران میشه. دانیال تو اومدی؟ الهی بمیرم پسرم، چه بلایی سرت اومده؟ مامان من هیچیم نشده، باور کنین، فقط یه زخم ساده است، همین. یه زخم ساده؟ خدا دشمنات لعنت کنه. خدا رو شکر که زنده موندی. به هم بگو نکنه بازم آسیب دیدی؟ مامان من سالمم. دعای شما منو نجات داد. من کاملا حالم خوبه. فقط داشتم میرفتم فرودگاه که تصادف کردم و پروازمو از دست دادم، همین. اون پروازت بره به درک. خدا بهمون لطف کرده که تو الان سالم و سرحال جلوی چشمامونی مادر. خدا رو شکر که صحیح و سالمه. خدا رو شکر. تو چرا اینجا وایسادی؟ برو کیف پولمو بردار بیار واسه داداشت صدقه بدم. میارم. الان که دیگه پسرتون اومده شما قربون صدقش برین و منو دعوا کنین. حسودی نکن دختر. بیا مادر بیا، بشین، حتما درد شما داری. بشینیم. بشین مادر. بگو چطوری اتفاق افتاد؟ من هیچیم نشده مامان. پسرم خیلی نگرانت شده. خیلی خوب دیگه گذشت مامان. من حالم خوبه، الانم جلوت سالم و سرحال نشستم. آخه چطوری نگران نباشه؟ داداش من با مامان حرف زدم. حرف زدن شما دیگه فایده ای نداره. اون هیچ وقت ویدا رو قبول نمیکنه. چرا؟ مگه اون چی کم داره آخه؟ شما خیلی خوب میدونین چرا. سعی کن قانعش کنی رفیق. داداش من همه سعیمو کردم ولی قبول نمیکنه. خب پس شما دلتون رو قانع کنین، این بهتره. نه رافی، تو این مسئله دل من لج کرده. با مامان لج میکنین؟ نه، فقط سعی میکنم اون افکار قدیمیش رو عوض کنم، همین. داداش شما میبازین. من برنده میشم. اینقدر مطمئنین؟ آره هستم. این اطمینان از من نیست، از عشق تو دلمه. داداش لطفا سعی کنین بفهمین. اگه مامان به خاطر لجبازی شما حاضر بشه اونو قبول کنه، ویدا اون احترام و مقامی که همسرتون باید داشته باشه رو نمیتونه به دست بیاره. اگه اینجوری بشه قطعا لج نمیکنم، چون نمیخوام ویدا به خاطر خودخواهیم تحقیر بشه، میفهمی؟ درسته، شما سعیتون رو بکنین.
ولی به نظر من یکم منتظر باشین. نه رافع، وقتی یه داستان عشقی شروع میشه باید به پایان برسونیش، چون اگه داستان وسطش متوقف بشه قصه درست درمونی در نمیاد. میشه یه قصه که پایانش ناراحتیه. پس عشق رو چیکار کنم؟ باشه داداش، من بهتون قول میدم که نذارم عشقتون فقط یه قصه بمونه. ویدا دخترم پاشو، حاضر شو، تا چند دقیقه دیگه ماشین بیمارستان میاد دنبالت. پاشو. نه مامان، امروز نمیخوام برم بیمارستان. نمیخوای بری؟ آخه برای چی؟ مامان شاید دیگه نخوام برم. نخوای بری؟ چرا؟ چی شده؟ کسی بهت چیزی گفته؟ از دیروز که از بیمارستان برگشتی خیلی ناراحت و آشفته. دخترم یه چیزی بگو. چی شده؟ کسی به چیزی گفته ها؟ مامان هیچی نشده، بی خیال. ویدا دخترم، ما دوتا هیچ وقت از همدیگه چیزی رو پنهون نکرده بودیم. من فقط مامانت نیستم، دوستتم هستم. بگو چی شده؟ کسی بهت چیزی گفته؟ اتفاقی افتاده؟ بگو دیگه، بهم بگو مادر. سائم و بابا را میخوام. خیلی دلتنگم. عزیزم گریه نکن. به خانواده این بیمار حتما بگین که مشکل پسرشون خیلی جدیه. ما تمام تلاشمون رو میکنیم که نجاتش بدیم، ولی ریسکش بالاست. آخه آقا من چطوری بهشون بگم؟ شما که میدونین این تنها پسر این خانواده است. حق با توه، ولی میگی چی کار کنیم؟ سرطان پسرش خیلی خیلی پیشرفت کرده. یه کاری کن، چند دقیقه دیگه بگو بیان پیشم، خودم بهشون توضیح میدم. باشه دکتر، حتما. داداش ویدا اومده؟ شما دیدینش؟ ویدا؟ من که ندیدمش. نمیدونم کجاست، امروز ندیدمش. چرا؟ چی شده؟ مگه ماشین دنبالش نرفته؟ نمیدونم عزیزم، ممکنه تو اتاقش باشه. داداش من همه بیمارستان رو گشتم، هیچ جایی نیست. خب باهاش تماس بگیر، ممکنه مریض شده باشه یا خاله مریض شده. آره ممکنه، بهش زنگ میزنم. گوشیت داره زنگ میخوره. کی تماس گرفته؟ آیزاست. تماس آیزا رو جواب بده، مادر نگران میشه. نگران شده که تماس گرفته مامان. ویدا حداقل باش حرف بزن، بگو که بیمارستان نمیری مادر. ویدا
جواب بده. زود باش. الو. سلام علیکم. الو ویدا، تا الان کجا بودی؟ چرا تلفن تو جواب نمیدی؟ آیزا تو باهاش حرف بزن، من یه کاری دارم. فعلا. راستش گوشیم تو اتاق بود، نفهمیدم که زنگ زدی. حالم هم خیلی خوب نیست، واسه همین نشنیدم. چی شده؟ چیزی نیست، فقط یه خورده سردرد دارم. اوه، خب حتما قرص بخور. آره الان قرص میخورم. بده من حرف بزنم. الو آیزا دخترم میتونی خونمون بیای ها؟ مامان. آره خاله حتما. مگه حال ویدا خیلی بده؟ نه حالش بد نیست، فقط میخوام بیایی چون که خب شما دوتا دوستین، میتونین با هم درد و دل کنین. اون که به من چیزی نمیگه. من با داداشم بیام که ویدا رو هم معاینه کنه؟ البته اگه ناراحت نمیشین. نه دخترم، به اون نیازی نیست. فقط ویدا از یه چیزی ناراحته. خب تو دوستشی، ممکنه به دلیلشو بگه. به من که چیزی نمیگه. آهان ویدا ناراحته؟ پس خاله من الان خودمو میرسونم. باشه عزیزم، خداحافظ. خداحافظ. مامان این چه کاری بود؟ شما نباید به آیزا چیزی میگفتین. الان در موردم چه فکری میکنه؟ اون هیچ فکری نمیکنه. اینا فکری خودته. ولی مامان اونقدر هم صمیمی نیستیم که بتونم این حرفا رو باهاش بزنم. ویدا، دوستی باید همیشه واقعی و صادقانه باشه. ربطی به جدید و قدیمش هم نداره. از دست تو دختر یه دیوونه. چی شده؟ چرا عجله داری؟ داداش من میرم خونه ویدا. چرا؟ خیر باشه. خیر نیست، حالش خوب نیست. نه حالش خوبه ولی آشفته است. آیزا چی داری میگی؟ من نمیفهمم، اون ناراحته یا مریض شده؟ چی میگی؟ گیجم کردی. داداش خودم هم نمیدونم. خب من با خاله حرف زدم، اون بهم گفت که ویدا ناراحته، با اونم حرف نمیزنه. واسه همین گفت که برم، شاید با من حرف بزنه. آها باشه برو. راستی داداش سویچ ماشین رو بهم بدی لطفا، شما با راننده بری. بیا این سویچو بگیر برو. خوبه؟ ممنون، خداحافظ. بله مامان، منو صدا زدی؟ آره پسرم. بفرمی. نیست پسرم، میخواستم باهات مشورت کنم. بیا اینجا. اینو ببین. ببینم این عکس کیه مامان؟ این یه خانومیه که خواستگار جور میکنه و قراره واسه رافع هم یکی رو پیدا کنه. مامان شما واسه رافع اینجوری خواستگار پیدا میکنین آخه؟ چیه پس برم پیش فامیل سرخم کنم؟ نه منظورم این نیست و قرار نیست با فامیل هیچ حرفی بزنین، ولی این خانمایی که خواستگار جور میکنن هم قابل اعتماد نیستن و اصلا نباید رو حرفشون حساب کرد. پسرم این خانومی که من میگم از اون آدمای الکی نیستش، از یه خانواده خیلی محترمیه. این فقط واسه رضای خدا این کارا رو میکنه. خب به هر حال، خب تو اینو ببین این چطوره؟ به نظرت خوبه؟ قیافش که خوبه، بد نیست. میدونی از یه خانواده خیلی خوبه. تازه مامانش هم یه زن تاجره، واسه خودش کارو بار داره. اینم تنها پسرشه، خوب نیست؟ ببینم شما به رافع هم گفتین یا نه؟ حالا باشه بعداً بهش میگم، ولی
تو اینو ببین. این دختر رو من واسه تو انتخاب کردم. از یه خانواده خیلی محترمه. داره دکتر میشه. ولی من نمیخوام با یه دکتر ازدواج کنم. پسرم، من همیشه فکر میکردم که قرار عروسم یه دکتر باشه. ولی مامان، من یه دختری میخوام که خانم خونه باشه و بتونه از خونه مراقبت کنه و به شما خدمت کنه. عزیزم، من اون دختری رو عروسم میکنم که در شأنت باشه، نه خدمتکار من. همین. خیلی خوب، من تصمیم گرفتم که تو با همین دختر ازدواج کنی. اینم اون خانم بهتون پیشنهاد داده؟ آره، اون پیشنهاد داد. ولی خب این حرفا رو بعداً میزنیم. میخواستم بهت بگم که امروز عصری خواستگار خونمون میاد تا رافعه رو ببینن، ولی پسرم باهاشون میاد. بهتره که تو هم خونه باشی که پسره رو ببینی. ببخشید. بالاخره درست میشه. وقتی یه دختر زیبا تو زندگیش به عنوان عروسش بیاد، همه چی رو یادش میره. خیلی وقتی که آیزه اونجا رفته، نه تماسی گرفت، نگفت کی برمیگرده. خدا به خیر بگذرونه. مگه چه اتفاقی افتاده که ویدا به خاطرش بیمارستانم نیومده و اونقدر ناراحت شده که خاله با آیزه گفته بره اونجا؟ نمیدونم دانیال چطوری باهاش حرف زده که انقدر ناراحت شده. نکنه یه مشکل جدی پیش اومده. ببین ویدا، من از وقتی اومدم دارم یه سوال ازت میپرسم و تو هیچ جوابی به من نمیدی. همینطور ساکت و آروم نشستی. ویدا، محض رضای خدا به هم بگو کی بهت چی گفته که تو دیگه حتی اصلا دلت نمیخواد بیای پیش ما کار کنی. اگه بهتون بگم چی شده ممکنه ناراحت بشین. ویدا، آخه من برای چی باید از حرفت ناراحت بشم؟ به من بگو دختر، چی شده؟ اون پسرموتون که هست. پسرعموی من؟ کی؟ اونی که همیشه با داداش اسکندر از آمریکا اومده. اوه دانیال، دختر دیوونه. اون که پسرعموم نیست، اون بیشتر دوست خانوادگیمونه. معذرت میخوام، به حرفت ادامه بده. اون به چیزی گفته؟ آدم خوبی نیست. چی؟ من اونو خیلی خوب میشناسم. یه بار تو دانشگاهمون واسه یه پروژه دیدمش، وقتی اولین بار بابام سکته قلبی کرد. خب بعدش اون بهت چی گفت؟ اینو بهم بگو. دیروز وقتی منو رسوند خونه بهم گفت که اون بهم علاقه. ویدا، ببین من دانیال سال هاست که میشناسمش و میدونم که اون اصلا آدم بدی نیست. من مطمئنم حتما برات سوء تفاهمی چیزی پیش اومده.
من بهت گفتم که از حرفام عصبانی و ناراحت میشی. ویدا، من عصبانی نشدم. تو خیلی واضح به من بگو که دقیقاً چی بهت گفته. اون بهم گفت که منو دوست داره و میخواد با هم ازدواج کنه. چی؟ دانیال میخواد با تو ازدواج کنه؟ این که خیلی حرف خوبیه. اون میخواد باهات ازدواج کنه. اون خیلی پسر خوبیه. ویدا، ببین در این مورد باید خوب فکراتو بکنی. اون پسر خیلی خوبیه. که منو دوست داره و میخواد با هم ازدواج کنه. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह।